صدای گام های رژه بزرگ سیاسی مقاومت مردم ایران در تظاهرات روز 9 تیر رو از همین حالا میشه شنید و حتی دید. از یک طرف کانون های شورشی در داخل کشور که تعداد عملیاتشون در حمایت از کهکشان از 10,000 عملیات گذشته و از سوی دیگه موج حمایت اکثریت پارلمان کشورهای مختلف رو داریم و در همه شهرهای جهان اشرف نشانها و یاران مقاومت هم حضور دارن. به نروژ میریم تا از آقای ابوالفتح فروزنده از حال و هوای اشرف نشانها بپرسیم. سلام عرض بکنم آقای فروزنده، خیلی خوشحالیم که در خدمت شما هستیم. خسته نباشید و دست مریزاد به خاطر همه فعالیت ها و کارها و کارزارها. من خدمت شما سلام عرض میکنم. ما در خدمت شماییم و همچنین به خدمت تمامی بینندگان سیمای آزادی در ایران و در سراسر جهان. در حقیقت سیمای آزادی تلویزیون ملی ایران بیشه گفت صدا و سیما، پیام رسان، پیام آور و به اصطلاح کارگردان اصلی انقلاب دموکراتیک که مردم ایران است برای رسیدن به صلح و دموکراسی، آزادی و پایان بردن دیکتاتوری سلطنت و ولایت، منظورم ولایت شیطانی خامنه‌ای است. درود بر شما. خیلی متشکرم آقای فروزنده. لطفاً ما و بینندگان سیمای آزادی رو در جریان اقدامات و فعالیت‌های اشرف نشان‌های نروژ قرار بدید و بفرمایید که در نروژ چی می‌گذره این روزها. خواهش می‌کنم. من قبل از اینکه حرف بزنم در رابطه نروژ، باید بایستی به دو تا موضوع اصلی اول اشاره کنم و تشکر قلبیم و از کانون‌های شورشی که با 10,000 پراتیک اجتماعی و عملیات اختناق شکنانه با پذیرش ریسک، کسی که به زندان رژیم آخوندی نیفتاده باشه نمیدونه که یعنی دستگیری یعنی چی، با پذیرش اعدام و شکنجه، ولی با همه اینا شجاعانه عکسای پرچمدار مقاومت ایران رو، رئیس جمهور مقاومت ایران در خیابان‌ها با اون ابعاد عظیمشون آویزون میکنن و پیام پیروزی رو به داخل جامعه آخوندزاده میبرن و امید میدن به ماها در اینجا که ما هم در این رژه بزرگ، رژه آزادی که قراره در 29 ژوئن یا 9 تیر در برلین باشه، با تمام توش توانمون شرکت کنیم. واقعا که دست مریزاد به این کانونهای شورشی. و همچنین میخواستم از جانهای عزیزی که در شهرهای اتاوا و روم و پاریس و لندن خودشونو پیکرهای خودشونو شعله‌ور کردن و توطئه ارتجای استعماری، کودتای 17 ژوئن بله. شکست کشوندن. اگر این کودتا به شکست راه نمی برد، اگر خورشید آزادی ایران رو به ایران مسترد می کردن، ما اینجا الان نبودیم. تمامی انقلابینی ایران رو قتل عام می کردن، اشرف می ریختن و اشرفیان رو از اون موقع اشرف بودن قتل عام می کردن. ما مدیون جانهای عزیزی هستیم، مخصوصا دو نفر از اونها که خواهران مجاهد صدیقه مجاوری و ندا حسنی که در آخرین صحبتاش به مادرش گفت بگو خورشید آزادی رو آزاد کنن. واقعا این خورشید آزادی موند و انقلاب ایران دوام یافت. ما الان شاهد هستیم که رئیس جمهور جنایتکار آخوندها به درک واصل شده و خامنه‌ای در اوج در حضیض ذلت در حقیقت و انقلاب ایران، مجاهدین، کانونهای شورشی، شورای ملی مقاومت در اوج هستن و آماده میشن برای بزرگترین رژه سیاسی که جهان را، وجدانهای بیدار جهانی را به میدان بیارن تا پایان بدن به مماشات، خط مماشات که علت اصلی ویرانگری در خاورمیانه و نزدیک شدن خامنه‌ای جنایت‌ها با بمب اتمی است. راهش ببندن، سپاه تروریستی آخوندا رو در لیست تروریستی بگذارن، هر گونه تکنولوژی رو به رژیم آخوندی جلوش بگیرن. اما در از همون روزهای اولی که ما
خبر برگزاری کهکشان رو تاریخش و روزش رو شنیدیم، همه اشرف نشانان در اسلو در نروژ با شور و اشتیاق برای تدارک دیدن و تهیه الزامات برای مسافرت به این سفر عالی و سفر ملی میهنی که در اونجا میخوایم اراده ملت ایران رو به نمایش بگذاریم آماده میشن و مخصوصا کسب حمایت از نمایندگان مجلس پارلمان اینجا که واقعا شاهکاری است. در این مدت اشرف نشانا با فداکاری، با صداقت، با عزم و اراده اینو به نفع ملت ایران این حمایت گرفتن که واقعا آدم متاسف میشه این رسانه های ارتجای استعماری فارسی زبان این به این خبر مهم اشاره نکرد، در صورتی که اگر حتی دو نفر سه نفر از نماینده ها از این آلترناتیف های زینت المجالسی و یا بچه خائن‌شاه حمایت میکردن با بوق کرونا در تلویزیون ها و رادیو هاشون سرصدا میکردن، ولی به قول حافظ یار با ماست چه حاجت که زیادت طلبیم، دولت صحبت آن مونس جان ما را بست. به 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 سیمای آزادی رو داریم، شما رو داریم، اشرفیان رو داریم، زنده باشه، مسعود رو داریم، فاهم مریم رو داریم، درود. ارتش آزادی بخش رو داریم، کانونهای شجاع شورشی رو در شهرهای میهن داریم، در استقبال و در پیشواز به کهکشان 10,000 عملیات انجام دادن، چه نیازی به اینا داریم؟ ما با شور و شوق در این رژه سیاسی حیثیتی ملی میهنی شرکت میکنیم در تمامی و تمامی ایرانیان آزادی که صدای منو میشنوند، میخواهم که دوستان، آشنایان، همرزمان، زرتشتیان، یهودیان، بهاییان، کلیمیان، راه نجات ایران از چنگ زهاتی که زمانه حمایت از مقاومت ایران به رهبری خانم مریم رجوی به برنامه 10 ماده ایشانه در کهکشان 29 ژوئن ما اونجا به جهان میگیم که مردم ایران دارای آلترناتیوی هستن که میتونن کشور رو اداره کنن و دموکراسی رو و صلح رو در ایران ما نهادینه کنن. این همه میترسونن که ایران هرج و مرج میشه، اینا تمام دروغای کذب مقاومتی هست که من الان اینو نظر خودم میگم، هر مجاهد خلقی چه زن چه مرد، یک مجاهد خلقی که الان ما میبینیم خودش یک مرد مجاهد خلق مثل یک برادر مسعوده، یک زن مجاهد خلق، یک خواهر مجاهد خلق مثل مریم رجوی رئیس جمهور مقاومت ایرانه. پس این مقاومت آسیب ناپذیره، هیچ قدرتی نمیتونه جلوی مقاومت رو بگیره، پیروزی از آن مردم و مقاومت ایران. پس بیاین از این مقاومت هرچی بیشتر حمایت کنیم تا هرچی سریعتر زودتر به آزادی دموکراسی برسیم و این آخوندهای جنایتکار رو به شاه خائن زمینه کنیم تا دست ویرانگریشون از کشور ما قطع بشه. این اعدامهایی که در این چند روز افزایش یافته به تاریخ به پیوند دیگه، هیچ موقع در کشورمون شاهد اعدام و شکنجه نباشیم و دموکراسی و آزادی در کشورمون برای همیشه نهادینه بشه و صلح به خاورمیانه بیاد و اروپا هم از گزند بنیادگرایی در امان بمونه. درود بر شما، درود بر شما آقای فروزنده عزیز. ماشاءالله شما مثل همیشه پرشور، صحبت های شما خودش یک فراخوان بسیار پرشور بود به همه هموطنانمون، به همه اشرف نشان ها برای شرکت هر چه گسترده تر در گرد همایی ایران آزاد در 9 تیر در تظاهرات بزرگ برلین. خیلی متشکرم برای شما و همه عزیزانمون اشرف نشان ها در نروژ به طور خاص آرزوی موفقیت میکنیم. ممنونم آقای فروزنده، قربان شما، خوشحال شدیم، خدا نگهدار شما، زنده باشید، خدا نگهدار.